با سلام و خسته نباشید. امیدوارم حالتون خوب باشه و طبق معمول میخوایم با هم دیگه قسمت‌هایی از اون ترینینگی که مد نظرم بود برای آشنایی با امواج اصلاحی رو، هر دوتاش، هم امواج اصلی و هم امواج اصلاحی رو با هم دیگه مرور بکنیم. یک سری مطالب رو اومدم خلاصه کردم توی اسلاید قرار دادم، ولی در کنارش یک سری مثال‌های در واقع واقعی از خود بازار ریل تایم هم میخوام استفاده بکنم تا بتونیم با هم دیگه بیشتر با خصوصیات امواج آشنا بشیم. اگر بیایم و حالا اون خلاصه ای رو از مطالب مربوط به امواج اصلی و اصلاحی رو بر اساس اصول الیوت ویو بخوایم ریویو بکنیم، اولین نکته ای که من بخوام بهش اشاره بکنم مهمترین خصوصیات این هاست که چه خصوصیت اصلی امواج اصلی یا ایمپالس چیه. خب ما میدونیم که در بازارهای مالی امواج اصلی روند اصلی بازار رو نشون میدن و این امواج بخشی از نظریه موج الیوت هستند و شامل 5 زیر موج میشوند که 3 موج در جهت روند حرکت میکند، یعنی موج 1 و 3 و 5، و 2 موج در خلاف جهت حرکت میکنند، یعنی موج 2 و موج 4. شناسایی این الگوها به معامله‌گران کمک میکند تا حرکت‌های بازار را پیش بینی کرده و تصمیمات معاملاتی آگاهانه تری بگیرند. این مجموعه نوید بخش شروع یک موج اصلی می باشد، یعنی موج 1 و 2. خب مهمترین خصوصیات امواج اصلاحی رو حالا اگر بخوایم تصور بکنیم، اینم سریع بگم و بعد میام توی مارکت مثالاشون رو میزنم. حرکت مخالف روند اصلی هن، مشخصا شماره 1. شماره 2 ساختار 3 موجی دارن معمولا. این به این معنی نیستش که حالا حتما همیشه اینجوریه، حالا من بیشتر رفتم توضیح دادم در قسمت‌های بعدی، اسلایدهای بعدی، ولی معمولا اون چیزی که ما بیشتر از هر چیزی می‌بینیم، شاید بتونم بگم 70% امواج اصلاحی موج‌های در واقع 3 موجه هستند و که به صورت ABC بهشون نشون میدیم اونا رو. و نکته سومی که پیچیدگی بیشتری دارن. خب ما میدونیم موج‌های اصلی همون 1 2 3 4 5 الگوی اصلی الیوته، ولی موج‌های اصلاحی میتونن الگوهای پیچیده‌تر داشته باشن، ترکیب‌های زیگزاگ، ترکیب‌های فلت، ترکیب‌های مثلث شکل و ترکیب‌های کاملا ایرگولار هم میتونن داشته باشن. زمان طولانی‌تر، این همیشه صادق نیست، ولی خب حداقل برای اون حالتی که ما می‌خوایم ترید بکنیم باید مطمئن بشیم که زمان اصلاح طولانی‌تر از زمان ایمپالسه. در این صورت ما بیشتر میتونیم اعتماد کنیم که در حالت اصلاحی قرار داریم. و نوسانات کمتر. در امواج اصلاحی نوسانات و تحرکات قیمتی کمتر از امواج ایمپالس است. فکر کنم اینجا شاید یک ترجمه اشتباه وجود داره. منظورم از نوسانات این بالا و پایین رفتن نیست، منظورم مقدار حرکته. مقدار حرکت کمتر از موج ایمپالسه و در حال اینها نکات خیلی مهمی هستش که باید در نظر داشته باشیم. یک موج اصلی همونطور که اشاره شد از 3 موج اصلی 1 و 3 و 5 و 2 موج اصلاحی 2 و 4 تشکیل شده. یعنی خود موج اصلی ما یه 1 2 3 4 5 داخلش هست و بعد اصلاح یک موج ABC که قانونی نداره. یعنی من میتونم بگم 50% اصلاح ها زیگزاگ ساده هستند. حالا باز این 50% هیچ روش نوشته نشده که مثلا لزوما دقیقا درسته، ولی 50% اصلاح ها اگر در نظر بگیریم زیگزاگ ساده هستن، یعنی ABC معمولا A یک 5 موجه و C هم همینطور و B یک 3 موجه داخلش. ولی این 50% باز ما حالتهای مختلف فلت داریم که کاملا میتونه معادلات رو به هم بریزه، ولی این یک الگوی تیپیکال الیوت ویو که ما میشناسیم که همونطور که گفتم موج اول موج اصلی و بعد موج بعدی ABC موج
اصلاحیه. این یک مثالی است که باز میبینید در بازار رخ داده و حالا موج اصلی 1 2 3 4 5 و موج ABC هم هست. یک سری قوانین داخل این وجود داره، مثلا موج 4 نباید وارد محدوده موج 1 بشه، یعنی میتونه بیاد پایین اما فقط تا اینجا. و قوانین دیگه هم که باز هست، معمولا وقتی ABC تشکیل میشه یا موج اصلاحی تشکیل میشه، ما میبینیم که اون انتهای اگر زیگزاگ باشه انتهای موج A خیلی از موارد در هم سطح موج 4 میشه و به همین دلیل یک حالت هدن شولدر رو به وجود میاره در بازار. قوانین مربوط به اندازه امواج خیلی زیاده، یعنی شما اگر برید ببینید که چه ریتریس هایی یا چه اکستنشن هایی رو ما باید توی فیبوناچی در نظر بگیریم، خیلی حالت های مختلف هست. حالا من حتی اینایی که گذاشتم اینجا خلاصشه، مثلا به فرض موج 2 50% یا 61.8% یا 78.6% موج 1 رو ریتریس میکنه. واقعیت اینه که در بعضی از کتاب ها حتی 38.2% رو گذاشتن و حتی 81.6% هم گذاشتن، یعنی دقیقا 5 تا موج گذاشتن. اون نکته‌ای که در وهله اول باید در نظر بگیریم که من اینجا هم اشاره کردم، اینه که ما نباید فقط و فقط از ضرایب فیبوناچی استفاده بکنیم، بلکه ما باید از ترکیب کلاسترهای اصلی. توی فکر میکنم 2 تا ویدیو اولی که منتشر کردم این ترکیب ها رو که ترکیب فیبوناچی ها و والیوم پروفایل و سطوح عرضه و تقاضا بود رو سعی کردم نشون بدم. حالا امیدوارم که بتونیم چند تا مثال دیگه هم با هم دیگه کار بکنیم که بیشتر این موضوع جا بیفته. نکته اصلی اینه که به هیچ عنوان نیایید خودتون رو محدود کنید به این سطوح، چون این سطوح میتونن مقدار زیادی باشن، حتی همین قدری هم که من نوشتم خلاصه شده شه. ولی خب این اون چیزی هم که هایلایت کردم در واقع بیشترین یا محتمل ترین حالتی که رخ میده. موج سوم معمولا اکستنشن موج 1 روی 161.8%شه. موج چهارم مثل موج 2 ریتریس نمیکنه، بنابراین ضرایب کوچکتری داره و محتمل ترینش 38.9% موج 3 است. موج پنجم به اندازه موج 3 معمولا نیست، معمولا موج 3 موج درازتره، موج بزرگتره و به همین دلیل موج پنجم یا 100% یا 61.8% موج 3 به صورت فیبوناچی اکستنشن میتونه باشه. موجهای B مثل موج دوم رو 61.8 و 78.6 موج A ریتریس میکنه و موج C باز 61.8% یا 100% موج A رو فیبوناچی اکستنشن میکنه. الگوهای رفتاری رو حالا من قبل از اینکه بیام و اینها رو باز بیشتر توضیح بدم، بهتره که یک سری از این موارد رو توی چارت ببینیم. برای همین هم اول میایم حالا یک چند تا از این چارت ها رو براتون انتخاب کردم که این چارت ها رو با هم دیگه مشاهده خواهیم کرد. خب چون گفتم ریل تایم میخوام بذارم، اومدم و حالا در یکی از آخرین موجی که من دارم میبینم توی 15 دقیقه دلار استرالیا به دلار کانادا رو، من اینجا یک موج میبینم و یک اصلاح میبینم. میبینید یک موج اصلی و یک موج اصلاحی. این ABCش هم کاملا مشخصه و اگر فیبوناچی رو بندازید مشاهده میکنید که اصلاحش تقریبا رو همون 61 بین 61.8 و 78.6 قرار گرفته. یک چیز اصلا فیبوناچی ها به تنهایی قابل استناد نیستن. ما نباید فقط و فقط باید به کلاسترهاشون دقت کنیم. حالا اگر یک اکستنشن هم مثلا میذاشتیم اینجا، این اکستنشن میومده و میگفته که
بله، حالا تو این محدوده و یا تو این محدوده، هیچ کدومش هم نشده و در نهایت اینجا اومده قرار گرفته. بله. اون موج اصلی هم که ما اینجا داشتیم اگر دقت بکنید اون موج 1 2 3 4 هم میبینیم، یعنی موج 1 2 3 4 5. حالا ممکنه شما بیاد بگید این ریز موج ها چی بوده؟ خب این ریز موج ها هم ریز موج های داخلی این یکی موج هستن. ببینید پس میشه اینا رو به این صورت دید. یکی از روش هایی که ما قبلا استفاده میکردیم که موج ها رو تشخیص بدیم، میومدیم از نرم افزار، میگم از اندیکاتور آسم استفاده میکردیم و آسم رو میذاشتیم و زمانی که موج اصلی ما بین 140 160 تا 200 تا موج بود این رو میذاشتیم و بعد اون جایی که اندیکاتور آسم میومد پایین خط صفر یا میرفت بالای خط صفر توی حالت نزولی، اونجا در واقع موج 4 میشد برای ما. و یک نمیدونم حالا شاید بتونم این رو حالا یا میرفت زیر موج یا اینکه میومد به صورت اصطلاحاً یک دایورجنس یا واگرایی خودشو نشون میداد. حالا اینجا رو من میام و یک اینو اضافه میکنم. ببینید از این نقطه تا این نقطه، ببینید این الان تعداد امواج زیاده، اگه بیارمش رو 5 دقیقه شاید بهتر باشه. آره. این اومده اینجا و یک واگرایی رو ما اینجا میریم، اینجا که تقریبا به صفر میرسه، اینجا موج 4. یعنی در واقع اگر من بخوام امواج رو بذارم، یک موج 2 موج 3 موج 4 موج 5، ببینید به این صورت قرار میگیره. و بعد تو همون حالا نمیدونم چقدر پروفایل والیوم پروفایل میتونم اینجا استفاده کنم. اگر والیوم پروفایلش رو رسم بکنم براتون، خیلی این وسط تنها موجی که من میتونم بگم یک مقداری داره به وجود میاد همین اینجاست، وگرنه اکثر حرکتی که در اینجا بوده و یکی در اینجا بوده، بیشتر والیومی که در بازار گرفته شده در این نواحی بوده. خب اینو پس میام بیرون فعلا ازش و یک مثال دیگه بزنم براتون روی بازار دلار استرالیا به دلار به فرانک سوئیس. ببینید یک موجی رو که حالا همینجوری اگر بازار رو بخوایم نگاه بکنیم، مثلا به این صورت میخوام بگم آقا کدوم موج اصلیه، کدوم موج اصلاحی، اصلا کجا رو میشه تشخیص داد، به چه صورت. مثلا ببینید اینجا زمانهایی که حرکت خیلی سریع ایمپالسیوه، یعنی بدون ملاحظه داره حرکت میکنه بازار قبل از که خودشو کارکت بکنه، خب اینا مسلماً موجهای اصلی هستن. اینها موجهای اصلی هستن. مثلا اینجا یک موج اصلی و یک اصلاح ما میبینیم. اینجا دوباره اینجا من یک موج اصلی میبینم، به نظر میرسه که دارم اصلاح میبینم دوباره اینجا. یعنی شما مدام چشمتون رو اگر عادت بدید به موجهای اصلی و اصلاحی، بهتر میتونید در آینده روی روش‌های پرایس اکشن تصمیم گیری بکنید. ببینید الان مثلا الان یک مثال دیگه، مثال یورو به دلار رو من اینجا میارم براتون. ببینید من اینجا اومدم و این یکی از تریدایی بود که هفته پیش داشتیم دیگه و اومدیم و دیدیم که بازار یک حرکت اصلی و بعد یک حرکت اصلاحی انجام داد. اگه دقت بکنید من اون موقع من حالا شماره گذاری
به اون صورت نکردم، ولی میتونیم مثلا به این صورت بذاریم که اینجا موج 1 بوده، موج 2 بوده، موج 3، موج 4 و بعد موج 5 مثلا. خب و الان احتمالا ما تو حرکت اصلاحی هستیم که داره شکل میگیره. خب اینم اگر من بیام روی 4 ساعته قرار بدم، میبینید چون لاتینگ هم 4 ساعته که از اینجا، از این نقطه شروع نقطه 1 تا اینجا تعداد کندل ها تقریبا 75 بار 80 بار خوبه. قرار از 100 تا 140 150 تا باشه. حالا 75 80 هم بد نیست، چون اگه هم روی 1 خیلی زیاد میشه، میتونم 2 ساعتش کنم. ولی اینجا هم من میبینم الان برای موج 4 آسم اومده و به اون سمت حرکت صفر رفته، خط صفر رفته، بنابراین این موج 4 حساب میشه. یک تکنیکی که ما استفاده میکردیم، کتاب بیل ویلیامز رو میخوندیم برای امواج الیوت، این تکنیک بود که توی اون توضیح داده شده بود. و به هر حال ببینید موجای اصلی خیلی قشنگ 1 2 3 4 5 توشون دیده میشه و بعد موجای اصلی حالت زیگزاگ داره. حالا من اینو میام و میشکافم تا یکی از این امواج رو ببینید. این موج اصلی ماست که باز اگه دقت بکنید از اینجا تا اینجا 4 رفته، اینجا و اینجا خط 4ش، یعنی خود این داخل همین رو اگر من بخوام در نظر بگیرم میتونم بگم یه موج 1، یک موج 2، یک موج 3، یک موج 4 و یک موج 5 وجود داشته و بعد داخل این یک رو در نظر بگیرم، اگر ABC بخوام در نظر بگیرم، موج A، موج B و موج C وجود داشته که حالت ترکیبی. حالا بعدا حالتهای ترکیبی رو میبینید، چون خود A خودش یه دونه ترکیبی ABC، دوباره این یه ترکیبی ABC دیگه است و بعد این احتمالا یک 5 موج داخل این. اگر بریم داخلش رو ببینیم، این یکی رو باز همینطور میتونم موج 5 تاییش رو ببینم. ببخشید رفتم ABC گذاشتم، مثلا به این صورت 1 2 3 4 5. یعنی خیلی راحت. یعنی اگر مثلا حالا شاید وقتی بازار داره خودش رو نشون میده کامل مشخص نباشه، بنابراین تمریناتون رو بذارید روی بازار، روی موج‌هایی که قبلا شکل گرفته و بر اون اساس بتونید با امواج و با شکل امواج آشنا بشید، چون این یک تمرین بسیار مناسب، بسیار خوبیه برای اینکه دستمون پر بشه، آشنا بشیم به رفتارهای امواج مختلف. بسیار خوب. برمیگردم به اون اسلاید هایی که داشتم. خب الگوهای رفتار امواج رو گفتم، امواج اصلاحی به 4 دسته تقسیم میشن. من میتونم بگم 40-50% زیگزاگن و تقریبا شاید 25% فلتن، شاید 10-15% مثلث باشه و یه 10% هم ترکیبی باشه. حالا 100 زد بالاتر احتمالا. به هر حال اکثریت اول زیگزاگ، بعد فلت هاست یا مسطح ها اینجا نوشته شده، بعد مثلث هاست و بعد ترکیبی هاست. خب زیگزاگ معروف ترینشونه دیگه، تنها الگوی 3 موجیه که با ABC هم نشون میدیم. این الگو دارای ساختارهای 5 3 5، یعنی A 5 موجه، B 3 موجه و C هم 5 موجه. به عبارتی موج A و موج C مثل امواج اصلیه، درسته؟ و معمولا هم موج A و موج C برابرند، یعنی 100% اکستنشن موج A میشه موج C از پایان موج P. و حالا این 2 تا شکل داون ترند و آپ ترند زیگزاگ رو اینجا میبینیم و زیگزاگ ممکنه 2 یا 3 بار پشت سر هم رخ بده. یعنی همونجا دقت میکردید آخرین مثالی که داشتم میزدم چند تا ABC پشت سر هم رخ داده بود. یعنی این اتفاق زمانی رخ میده که زیگزاگ اصلاحی اول به حد
حد کافی حرکت و اصلاح نکرده. یعنی ببینید این همیشه این اصل عدم اطمینان یا عدم قطعیت در بازار به همین دلیله. ما در نهایت تابع رفتارهای تریدرها هستیم، رفتار برآیند تریدرهای داخل در بازار هستیم. وقتی اینجا اومدن و یک اصلاحی انجام شده و اگر اون اصلاح به اندازه کافی نبوده، همچنان بازار میتونه خودش رو ایوالو کنه تا در یک الگوی جدیدتر یک اصلاح رو نشون بده. به هر حال این هم زیگزاگ دوگانه یا دابل زیگزاگ یکی از همون مثال هاست و باید بهش توجه داشت. مثال موج زیگزاگ دوگانه ببینید، یه خود موج اول خودش ABC، بعد یک ABC وسط داریم و بعد یک ABC بعدی داریم. یعنی در واقع ترکیبی نشون میدیم، حالا یا XYZ یا حالا اینجا WXY نشون داده شده. بعد از زیگزاگ ها امواج فلت ها خیلی معروفن. فلت تصورش رو بکنید همون زیگزاگیه که به جای اینکه در واقع رشد کنه به صورت مسطح میره جلو، درسته؟ و حالا میشه گفتش که اونجا اون جنگ بین خریداران و فروشندگان در اصلاح و اون کارکشن انقدر زیاده که بازار نمیتونه در یک جهت مشخص حرکت کنه و به همین این برابری میکنه و در یک سطح هوریزونتال و افقی جلو میره. و ما معمولا موج A مون معمولا 3 موجیه به جای اینکه 5 موجی بشه. یکی از نشونه های این که موج داره فلت میشه اینه که موج اول 3 موجی قرار میگیره. موج B همچنان 3 موجیه مثل زیگزاگ، ولی موج A هم 3 موجی میشه و بعد موج C هم به صورت 5، معمولا 3-3-5. ببینید اینا هیچ کدوم قانون خاصی که دقیقا همیشه به این صورت در میاد نیست، ولی معمولا به این صورت در میاد. و فلت ما خود فلت ها 3 نوعه. یا فلت معمولیه که توی همین عکسی که اینجا کشیده شده این فلت معمولیه، ولی ما فلت منبسط هم داریم. این 2 تا عکسی که در پایین این اسلاید دیده میشه فلت منبسطه. یعنی چی فلت منبسط؟ فلت منبسط یعنی اینکه میاد و موج B از قله موج اصلی قبل بالاتر میره، یا اگر موج نزولیه اگر قعر موج قبل اینجا باشه B پایین تر میره، یا اگر موج قبلی صعودیه از قله قبلی بالاتر میره، که یک چیز غیر معمولیه و غیر قابل تشخیص وقتی که رخ میده در ابتدا. یعنی بعد میاد و موج C هم به این صورت رخ میده که میاد از قعر A پایین تر میره و اونجاست که ما میبینیم که پس یک حالت مثل مثلث واگرا داره به وجود میاد و به این میگن expanded فلت، درست؟ یا فلت منبسط. فلت دیگه هم که داریم ما فلت پیشروه. فلت پیشرو دقیقاً عین حالت قبلی که توضیح دادیم مثل منبسطه، با این تفاوت که موج C نمیتونه انقدر موج B میاد از قله اصلی ما بالاتر میره که موج C نمیتونه از A پایین تر بره و این حالت رو بهش میگن پیشرو و معمولاً بعد از این بازار یک حرکت خیلی قوی نشون میده. بسیار خوب، پس ما 3 تا فلت رو هم شناختیم. بعد از فلت امواج اصلاحی، امواج مثلثیشون خیلی مهمه. گفتم اول زیگزاگ ها مهمن، بعد فلت ها مهمن. توی فلت 3 نوع فلت رو شناختیم و بعد از فلت امواج مثلثی مهم میشن. اینجا یک خلاصه وار شماتیک 3 نوع فلتی که گفتیم اول شکلش رو دوباره کشیدیم، دقیقا همون بحثی که یادآوری بحث قبلیه. و بعد مثلث هاست که مثلث ها رو من به 2 قسمت
همگرا و واگرا تقسیم کردم. خب منظور از مثلث همگرا چیه؟ منظور از مثلث واگرا چیه؟ مثلث های همگرا مثلث هایی هستن که وقتی که شما A B C D E، یعنی اول از هر چیزی 5 موجن، 3 موج نیستند. دقت کنید A B C نیستن، A B C D E. وقتی A B C D E شون رو میکشیم معمولا ما میبینیم 3 موجن. اکثر امواج اینها 3 موجن. خب حالا بعدا میتونید پاس کنید و بیشتر مطالب رو بخونید، من نمیخوام وارد دیتیل بشم. ولی مهمترین نقطه این که تو همگرایی اینها به صورت یک دوتا موج همگرا، یعنی اگر قعرها و قله ها رو به هم وصل کنیم اینا کانورج میکنن و به هم اصطلاحاً همگرایی دارن، درسته؟ و در حالت واگرایی اینا دایورج میکنن و حالت واگرایی دارن. و اینا خیلی شبیه، این حالت شبیه فلت پیشرو، یادتون باشه به اون صورت در می اومد که قبلا توضیح داده بودیم توی قسمت فلت ها. واگراییش مثل اونا میشه، اینجا بیشتر بزرگتر کشیدم تا ببینید. یعنی اگر موج قبلی نزولی بوده به این صورت، موج A که تشکیل میشه، موج B از اون قعر قبلی میاد بالاتر، میتونه بالاتر بره. یعنی میتونه در این حال که همگرا باشه میتونه در این حال پیشرو هم باشه. این یک حالتی که حالا اینجا نشون داده نشده. به هر حال گفتیم حرکت امواج پنجگانه در اکثر مثلث‌های اصلاحی به صورت زیگزاگه، اما گاهی اوقات یکی از موج‌ها دارای پیچیدگی بیشتر میشه و ممکنه به صورت فلت یا زیگزاگ پیچیده در بیاد. یعنی این باز یک قانونیه که شما باید در نظر داشته. اگر موج 2 مثلا زیگزاگ میشه، موج 4 دیگه زیگزاگ نمیشه، فقط یکیشون زیگزاگه. موج یکیشون میشه ایرگولار. حالا منظور ما از ایرگولار غیر زیگزاگه، یعنی میتونه فلت باشه، میتونه مثلثی باشه، میتونه ایرگولارهای دیگه باشه که حالا به صورت کامباین بهش اشاره کردم در انتها. و اینم یک نکته جالبیه که اگر در بازار سهام مثلث اصلاحی در موج 4 تشکیل بشه، موج 5 خیلی قوی، خیلی سریع، خیلی تند و سریع شکل میگیره و مسافتی که در واقع طی میکنه در حد پهنای این مثلث است. حالا این حرکت رو بهش میگن پرتاب یا تراست. توی بعضی از سایت های فارسی بهش میگن حرکت مهاجم، که این باز بیانگر اینه که شما وقتی که الگوهای، اگر حالا به الیوت هم کار نداشته باشید و کتاب‌های کلاسیک رو بخونید، توی کتاب‌های کلاسیک ما یکی از پترن‌های معروفی که داریم پترن مثلث یا فلگ. در این پترن‌های مثلث یا پترن‌های فلگ معمولاً میاد و موج 5 به اندازه استم یا در واقع ضلع اول اون فلگ رشد میکنه. برای اگر موج 3 به این اندازه بوده، موج 5 هم به همون اندازه میره بالا. چند تا مثال رو اینجا ما میبینیم توی موج‌های مثلثی که به صورت همگرایی ظاهر شده و بعد ما اگر دقت بکنید میبینید که موج حالا اومده موج 1 2 و این هم موج 3 و 4 و 5، ولی داخل این 1 2 3 4 5 اگر دقت بکنید موج 5 اندازش حالا این خیلی زیاد نیست، ولی این یکی رو از موج تقریبا این قاعده فلگی گفتم اینجا صدق میکنه. حالا کاری به امواج نداشته باشیم، اگر این چوب فلگ باشه، ضلع اول فلگ باشه و بعد یک حالت فلگ مانند که حالت مثلثی اینجا رخ داده، 5 به اندازه همین قسمت رشد کرده. آخرین چیزی هم که حالا من اینجا آورده بودم بحث امواج ترکیبی بود، یعنی ما بیایم امواج رو
میتونن امواج اصلاحی به صورت خیلی خیلی ایرگولار ظاهر بشن که یا حالت 3 موجی یا 5 موجی، که هر کدوم از اون 3 موج هر کدومش میتونه یکی از اون حالتهایی باشه که ما تا حالا توضیح دادیم. یعنی مثلا یک فلت و بعد یک 3 موجی و بعد یک مثلث، این یک مثالشه. یک حالت دیگه ای که اینجا به صورت 5 موجی ظاهر شده، یک فلت پیشرو، بعد یک زیگزاگ و بعد یک ستایی یا زیگزاگ دابل زیگزاگ دوگانه اینجا رخ داده، دوباره یک زیگزاگ و یک زیگزاگ نهایی در اینجا شکل گرفته. یعنی اینا همه ترکیب شده. حالا اگر همینجوری نگاه بکنید بگید خب این چه چیزیه، این کدوم یکی از اون حالت ها بود. این میشه کاملا ایرگولار که در واقع کمباینی از حالت های مختلفه، حالا یا به صورت کمباین سگانه، ترکیبی سگانه یا ترکیبی پنجگانه است. خب در عمل این به چه معنیه؟ حالا چند تا مثال توی بازار رو با هم دیگه مرور کنیم. الان تو همین یورو به دلار این اصلاح رو اگر دقت بکنید که داشتیم ما با هم نگاه میکردیم، این رو یک مقدار داخلش جزئیاتش رو بخوایم ببینیم. ببینید اگر شما ندونید که این چه حرکتیه، آیا این سوال اول من اینه و این خیلی هم اهمیت داره، چقدر مهمه برای ما که بدونیم این بازار الان این اصلاح چه نوع اصلاحیه. برای من به عنوان کسی که میخوام ترید بکنم و تحلیل بکنم و بر اساس تحلیلم به ترید برسم، لزوم این قضیه که این چه نوع اصلاحیه برای من اهمیت نداره. چه چیزی برای من اهمیت داره؟ این که بتونم تشخیص بدم کی این اصلاح تموم شده که بعد بتونم از اون برای ترید استفاده بکنم. خب بله، اگر بیام و این به صورت ABC فقط بخوام نشون بدم، من میتونم بگم این از اینجا تا اینجا حالا نشون نمیده. میتونم بگم از اینجا تا اینجا A، بعد یک B کوچیک داریم، حالا مثلا تا اینجا، یعنی ببخشید یک ABC به این صورت داخل B هست و بعد یک C داریم. این میتونه یک شماره گذاری باشه. داخل همین رو اگر بخوایم شماره گذاری کنیم مجددا، این در واقع ترکیبه. من یک ABC اینجا دارم، یک ABC اینجا دارم و بعد یک حرکت احتمالا 5 تایی هم داخل این دارم. در واقع یه نوع فلت ما داریم اینجا میبینیم. حالا چقدر اهمیت داره؟ برمیگردم به همون سوال. من وقتی میدونستم که این حرکت داره، این حرکت رخ داد و طبق قواعدی که روی روش فرکتوری توضیح دادیم، اگر این سطح رو سطح فرکتوری بدونیم، خب این حرکت اومد و این سطح فرکتوری رو شکست. پس برای من این شد موج یک 1 or A که توی درس جلسه قبلترش توضیح دادم. و بعد حرکت اصلاحی رخ داد و بعد برای من این کاملا مطمئن شد که اگر این بازار بخواد اینجا رو بشکنه و بیاد پایین‌تر، مسلما ما وارد یک حرکت اصلی شدیم و بعد میتونست بازار وارد یه مثلا فرض بکنید یک ترید، برای ما پتانسیل یک ترید رو به وجود می آورد. یعنی ما میتونستیم با بریک آتش وارد بشیم، استاپ رو بذاریم اینجا، چون اگر بخواد دوباره برگرده، بعد از اینکه اینجا رو شکست دوباره بخواد برگرده، پس میفهمیم که اون اصلاح تموم نشده بوده و بعد وقتی میاد ما بر اساس حالا میتونیم اکستنشن بذاریم، یک تارگت گذاری کنیم و تارگتمون رو مشخص بکنیم. تارگتمون هم حداقل باید 2 برابر، تقریبا میشه گفت 2 برابر ضررمون باشه. برای این که اصلاح دقیقاً به چه صورت هست، بعد از این مدتی که دستتون پر میشه و هی استفاده میکنید از این الگوها، میفهمید که
خیلی مهم نیست که تشخیص بدیم چه نوع اصلاحیه، ولی مهمه که تشخیص بدیم کی اصلاح تموم شده و آیا تموم شدن اصلاح این موقعیت ترید رو برای ما باز میکنه یا نمیکنه. چون ممکنه هم اصلاح تموم بشه اما متاسفانه ما نتونیم، یعنی بازار به ما موقعیت ترید رو ارائه نکنه. یک مثال دیگه ببینید اینجا باز توی همین موج قبلی ببینید یک زیگزاگ هست. این کاملا یک زیگزاگ مشخصه. چرا میگم این زیگزاگه؟ چون اگه وارد جزئیاتش بشین بله من بزرگتر میکنم تا بیشتر ببینیمش. میبینید که ما یه 5 موج داخل این داریم. حالا متاسفانه نتونستم برم روی 5 دقیقه بهتون نشون بدم، ولی فقط در این حد نشون میدم که اینجا میبینم 1 2 3 4 5. اینجا هم همینطور. اینجا هم احتمال زیاد ما یک موج 1 2 3 4 5 داریم و یک ABC هم در داخل موج B میبینید. ببینید یه مثلا فرض کنید A، این B و این C. کاملا یک موج زیگزاگ رو میشه اینجا تعیین کرد، مشخص کرد. و باز اگر بیایم و این رو به صورت بزرگتر نگاه بکنیم، خب با این حرکت سطح فرکتالی شکسته شده. بنابراین ما میدونیم که بازار تموم شده، بازار رسیده به اون سطحی که میخواد رسیده باشه، به اون در واقع موج 2 تموم شده و حالا میخواد، یا اون موج اصلاحی تموم شده و میخواد یک موج اصلی وجود بیاد. و به همین دلیل من اینجا از اینجا به بعد اگه بره پایین خیلی پایین تر خواهد رفت. خب من اینجا ترید نکردم، تو بعدیه رو ترید کردم ولی اینو ترید نکردم. چرا؟ علتش هم اینه که من معمولا وقتی که اینجا رو اسمش رو میذارم موج 1 یا A، اگه یادتون باشه گفتیم برای موج 2 بیشترین امکان 50% و 61.8%، درسته؟ و 61.8% اینجاست، 50% اینجاست. این اصلا به هیچ کدوم نرسیده. بنابراین من یه کمی ترس داشتم که نکنه این هنوز اصلاح نشده باشه. به عبارتی میتونست اینجا بیاد و یک فلت بیاد بالاتر، یک فلت پیشرو به وجود بیاره و بعد بره پایین، استاپ ما رو هم بزنه. و روی این اساس من حالا درست یا غلط نمیام خیلی زود قضاوت کنم که اینجا موج 2 تموم شده. مثال خوبی بود برای اینکه امواج داخلی رو تشخیص بدیم. یک مثال دیگه الان من اینجا پیدا کردم از خب ما اینجا یک حرکت اصلی داشتیم و بعد یک حرکت اصلاحی. ببینید اگر من این حرکت رو حرکت اصلی بدونم از اینجا تا اینجا و بعد یک حرکت اصلاحی به وجود اومد. خب قبلش هم همینطور، یعنی من اینجا یک حرکت اصلی و بعد یک اصلاحی به وجود اومد. چجوری میتونیم بیایم و بگیم کدوم موج ها اینجا در واقع موج های اصلی و اصلاحی ما کدوم ها بودن و چه پترنی رو ما داشتیم؟ اگر اینجا رو نگاه بکنید
شاید بتونید تشخیص بدید که این چه موجیه. این به نظر میرسه که یک موج پیشروه، فلت پیشروه. ببینید یه ABC ستایی و بعد اومده B اومده از قعر قبلی پایین تر اومده و C رفته بالاتر، ولی هنوز نتونسته برسه به در واقع به اون قبلی. برای این به هر حال این یک ABC میشه اینجا. من خب بازارم بعد از اینکه اومده خب اینجا شکسته، ولی خب موقعیت ترید خیلی جالبی نمیتونسته به ما بده. اصولا حالتهای پیشرو نمیتونن خیلی موقعیت ترید خوبی رو به ما، موقعیت خوب تریدی رو ارائه بدن به ما. ببینیم اصلاح بعدی به چه صورت بوده. ببینید اگر این اصلاح رو دقت بکنید یک زیگزاگه، یعنی من باز اینم میکشم براتون، یه A B و C به این صورت یک زیگزاگ. حالا اگر بتونیم داخلش رو ببینیم، ببینید این A، حالا داخل 5 موج داخل A رو کاری نداشته باشید، این B و بعد این C. دقت کردین؟ حالا داخل A رو من حالا به خوبی نمیتونم ببینم با این وضعیت، ولی داخل B قشنگ مشخصه یه A دارم، یه B دارم، یه C دارم، چون B معمولا خودش ABC. اینجا چون رفته پایین بنابراین به نظر این 4 Cه. حالا یه 1 و 2 اینجا بوده، بعد یه 3 و 4 و بعد یه 5 توی C. حالا چقدر اهمیت داره این قضیه؟ همینقدر که برای ما اهمیتش به نظر من در این حده که فقط ما بدونیم که اینجا بازار چی بوده. خب وضعیت فعلی چی تو وضعیت فعلی میبینم؟ ببینید باز من الان یک موج اصلی و یک موج اصلاحی میبینم به این صورت، یک موج اصلی و بعد یک موج اصلاحی. باز ببینید تو 5 دقیقه شاید بهتر ببینیم که چی به چی هست اینجا. حالا موج 1 2 3 4 5 این، حالا اگه بخوام اونم بکشم به نظر میاد که این موج 1 2 3 4 5 و بعد اینجا یک موج اصلاحی شکل گرفته. حالا اگر بخوام بگم مثلا به فرض این A، این B، ببخشید این داره 1 و 2 3 میذاره، میتونم بگم این A، این B و این C به صورت یک تقریبا فلت داره خودشو نشون داده. خب حالا الان چه اتفاقی افتاده؟ الان به نظر میاد که یک موجی اومده و این سطح فرکتالی رو شکسته. اگر این سطح فرکتالی ما باشه این رو شکسته. خب آیا میتونیم به این اعتماد کنیم یا نه؟ در حدی که ببینید به این صورت خودشون نشون داده من نمیتونم بهش اعتماد کنم، به خاطر اینکه اگر این موج اصلی ما باشه من میخوام این به 61.8 برسه، هنوز نرسیده و این به نظرم میاد که هنوز باید، یعنی حداقل اگه من بخوام از این ترید بخوام استفاده بکنم این باید تا اینجاها بیاد پایین بعد بیاد بالا، بعد میتونم بگم شکسته شدن این منو میتونه وارد یک ترید بکنه که اینو حالا تو مباحث بعدی بیشتر توضیح میدیم. به حال نوع تشخیص امواج اصلی و اصلاحی برمیگرده به اون تبحر ما و تمرین هایی که ما میتونیم بکنیم توی تعیین امواج. به عنوان تمرین سعی بکنید از گذشته بازار شروع کنید، چون گذشته بازار یک چیزی که شکل گرفته و راحت تره. امواج رو تشخیص بدید و بعد هر چقدر میایید یواش یواش دستتون پر میشه که در زمان حال هم میتونید اونها رو هم به همون صورت تشخیص بدید. پس
من تا همینجا فعلا درس رو نگه میدارم. فکر میکنم برای جلسه آینده بیایم و مثال های لایوی که میگم پیدا میکنیم رو با هم دیگه شیر بکنیم، چون مثال های لایو یک حالت دست ما رو پر میکنه و بعد یاد میگیریم. وقتی که میبینیم که اون مثال ها خیلی هم جواب نمیده همیشه، باز برمیگردیم به همون درس مهم ترید که هیچ چیزی قطعیت نداره. ولی ما با استفاده از امواج، با استفاده از تئوری امواج، تئوری فرانکتالی، با استفاده از دابل کانفرمیشن ها و تاییدی های مجددی که میگیریم از بازار، میایم و احتمالات رو بالا میبریم برای خودمون. و در عین حال زیبایی این روش اینه که نسبت سود به ضرر فوق العاده عالی که داره باعث میشه که حتی با نسبت 50-50 سود و ضرر باز هم ما همچنان در سود قرار بگیریم. بسیار خوب، پس من خداحافظی میکنم تا هفته آینده و امیدوارم که هفته خوبی داشته باشیم تا هفته آینده که بتونیم مطالب جدیدتری رو با هم دیگه مرور کنیم. خدا نگهدار، خوش و خرم باشید.